حکایت آن اعرابی که سگ او از گرسنگی می مرد و انبان او پرنان و بر سگ نوحه می کرد و شعر می گفت و می گریست و سر و رو می زد و دریغش می آمد لغمه ای از انبان به سگ دادن. آن سگی می مرد و گریان آن عرب اشک می بارید و می گفت ای کرب. سابیلی بگذشت و گفت این گریه چیست؟ نوحه و زاوری تو از بهر کیست؟ گفت در ملکم سگی بود نیک خو، نک همی میرد میان راه او. روز صیادم بود و شب پاسبان، تیز چشم و صیدگیر و دزدران. گفت رنجش چیست؟ زخمی خورده است؟ گفت جو الکلب زارش کرده است. گفت صبری کن بر این رنج و حرز، صابران را فضل حق بخشد عوض. بعد از آن گفتش که ای سالار هور، چیست اندر دستت این انبان پر؟ گفت نان و زاد و لوت دوش من، می کشانم بهر تقویت بدن. گفت چون ندهی بدان سگ نان و زاد؟ گفت تا این حد ندارم مهر و داد. دست ناید بیدرم در راه نان، لیک از آب دو دیده رایگان. گفت خواب کرد بر سر ای پرباد مشک، که لب نان پیش تو بهتر ز اشک. اشک خون است و به غم آبی شده، می نیرزد خاک خون بیهوده. کل خود را خواب کرد او چون بلیس، پاره این کل نباشد جز خسیس. من غلام آن که نفروشد وجود، جز بدان سلطان با افضال و جود. چون بگرید آسمان گریان شود، چون بنالد چرخ یا ربخان شود. من غلام آن مس همت پرست، کو به غیر کیمیا نارد شکست. دست اشکسته برآور در دعا، سوی اشکسته پرد فضل خدا. گر رهایی باید از زین چاه تنگ، ای برادر رو بر آبزر بیدرنگ. مکر حق را بین و مکر خود بهل، ای ز مکرش مکر مکاران خجل. چون که مکرت شد فنای مکر رب، برگشایی یک کمینی بلعجب. که کمینه آن کمین باشد بقا، تا ابد اندر عروج و ارتقا.